اما رسانه‌های جمهوری اسلامی به ویژه رادیو و تلویزیون حکومتی در گزارش‌های متعددی امروز از کاهش قیمت دلار و طلا در بازار تهران خبر دادند. بر اساس گزارش تلویزیون حکومت قیمت دلار گفتن که با کاهش چشمگیری امروز به زیر 90,000 تومان رسیده. رسانه‌های خبری داخل ایران هم وعده دادن که کاهش قیمت‌ها ادامه خواهد داشت، ادعایی که حتی هواداران خود حکومت هم در اون تردید دارن. روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، در شماره امروزش در مطلبی با عنوان افق مذاکره با ترامپ روشن نیست نوشته شرایط و بستر کنونی مذاکرات و همچنین رویکرد آمریکایی‌ها حتی نسبت به زمان برجام هم بدتره. این روزنامه همینطور با اشاره به مذاکره جمهوری اسلامی از نقطه ضعف نوشت آمریکا به دنبال گرفتن امتیاز بدون پرداخت هزینه است. کیهان خامنه‌ای با اشاره به وضعیت وخیم اقتصادی نسبت به نارضایتی عمومی علیه حکومت که اون رو نگرانی‌های جدی افکار عمومی خوانده هشدار داد و خواستار طرحی جایگزین به جای مذاکرات بی‌نتیجه با آمریکا شد. این نگرانی تنها شامل رسانه‌های عمده نیست و بسیاری از چهره‌های نزدیک به حکومت هم میگن مذاکرات باعث افزایش سطح توقع مردم میشه و در عمل چیزی به همراه نخواهد داشت. مهدی بابایی، خبرنگار حکومتی و نزدیک به سپاه پاسداران، در کانال تلگرام خودش به اسم اخبار جنگ نوشته این بماند از من به یادگار، دلار میشه 800,000 تومان. بابایی با اشاره به عدم اعتماد اقتصاد جهان به بازار جمهوری اسلامی حتی در صورت لغو تحریم ها نوشته ما در برجام تحریم هامون لغو شد، با این حال شرکت ها با ایران کار نمی کردن، عوضش غذای سگ و گربه، مازراتی، فلان پژو و خودروی فرانسوی که سگ در فرانسه سوارش نمیشه آوردن. اما آیا این کاهش قیمت ادامه خواهد داشت؟ آیا واقعا قیمت ارزهای خارجی در ایران فقط به چالش‌های سیاسی گره خورده و حالا این چالش‌ها بعد از یک مذاکره از بین رفته؟ آیا اونطور که ناظران میگن جمهوری اسلامی مشغول الغای گزارش‌های مثبت یا به اصطلاح خبردرمانی برای کنترل بازار؟ سوالاتی که برای پاسخ با اونها دعوت کردیم از روشنک آسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما باشند در میز خبر. درود بر شما خانم آسرکی. آیا واقعا این کاهش قیمت ارز در روزهای آینده هم ادامه خواهد داشت؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. آنچه که میتونم توضیح بدم این هستش که به هر حال همواره در درون دولت‌های جمهوری اسلامی جریاناتی هستند که تلاش میکنن اقتصاد ایران به ویژه دلار به عنوان نبض اقتصاد ایران رو همیشه به سود سیاست‌ها و کارهایی که دولت داره انجام میده بالا یا پایین کنن، یعنی قیمت رو دچار نوسان کنن. الان این نوسان قیمت دلار و اصطلاحاً کاهشی که پیدا کرده هم برمیگرده به اینکه به هر حال دولت مسعود پزشکیان حامی مذاکره با ایالات متحده بود. از سوی دیگه بخش زیادی از فعالان اقتصادی هم امیدوار هستند که آغاز این مذاکرات به رفع تحریم و یک توافقی ختم بشه. منتها این به صورت مقطعی هست، یعنی همواره در اقتصاد ایران واکنش‌های بازارها به اتفاقات سیاسی، به رویدادهای سیاسی دراز مدت نبوده. چرا؟ چون باید بسترهای اقتصادی آماده یک تحول باشند. در اقتصاد کنونی جمهوری اسلامی به هیچ وجه بسترها آماده برای افزایش ارزش پول ملی نیستن که ما شاهد ریزش قیمت دلار و دیگر ارزها باشیم و در نتیجه میشه گفت که این کاهش قیمت موقتی خواهد بود، ادامه دار نیست. از طرف دیگه روند مذاکرات هم آنچه که در این جلسه‌ای که داشتم و اخباری که بعد از اون آمد مشخصه، این روندی نیست که به سرعت پایان پیدا کنه و نتیجهش مشخص بشه. یعنی به نظر میرسه که مذاکرات به هر حال دنباله دار خواهد بود. دست کم جمهوری اسلامی به دنبال اینه که این مذاکرات رو کش بده، طولانیش کنه و در چنین شرایطی بازار بعد از چند روز برمیگرده به همون روندی که فاکتورها و واقعیت‌های اقتصادی هستن که قیمت ارز و ارزش ریال ایران رو مشخص میکنن. متوجه شده باشم شما هم موافق با این هستین که این موضوع پایین اومدن قیمت دلار یک جور خبردرمانی از سوی جمهوری اسلامی برای کنترل بازار ارز هست؟ بله، بازار ارز و بیش از اون به دلیل اینکه دلار کاملا به صورت مستقیم و غیر مستقیم روی تحولات اقتصاد ایران اثرگذار هست و روی
قیمت‌ها در بازارهای مختلف از کالا تا خدمات اثر میذاره. در نتیجه این موجی که دولت با همون اصطلاح خبردرمانی ایجاد کرده و حامیانش، رسانه‌ها و فعالانش و کاربرانی که حامی دولت هستن هم دارن بر این موج میدمن در شبکه‌های اجتماعی و در رسانه‌ها، به این دلیل هست که به هر حال یک مقدار اون سرعت تورم در ایران رو بتونن کنترل بکنن، بتونن یک مقدار مدیریت روانی بازار رو به دست بگیرن. از طرف دیگه فراموش نکنیم که یک بعد سیاسی همین موضوع داره، به دلیل اینکه همواره شما در گزارشتون اشاره کردید به نیروهای مخالف مذاکره که همچنان دارن اظهار نظرهای خودشون رو در رسانه‌ها مطرح میکنن. یک موضوع دیگه هم این هست که یک پیام سیاسی این کار بانک مرکزی و دولت، این خبردرمانی و دخالتی که به هر حال بانک مرکزی کرده برای اینکه یه مقدار قیمت ارز کاهش پیدا بکنه در روزهای آغاز مذاکره، این هستش که بتونن به اون گروه‌های مخالف هم این پیام رو بدن که به هر حال اگر که این مذاکرات ادامه پیدا کنه و شما هم اجازه بدید همراه بشید که ما بتونیم به یه توافقی هم دست پیدا کنیم، میتونیم روی بحث اقتصاد و معیشت اثر بذاریم. به ویژه اینکه خود جمهوری اسلامی و تمام تحلیلگران درون حکومت هم میدونن که اقتصاد به پاشنه آشیل حیات جمهوری اسلامی تبدیل شده و اگر مردم مشکلات معیشتی داشته باشن، اگر این وضعیت تورم و گرانی به همین شکل ادامه پیدا کنه، جمهوری اسلامی مترصد رویارویی با یک اعتراضات گسترده خواهد بود و مردم به این دیگه توجه نخواهند کرد که آن سو مقامات جمهوری اسلامی دارن با دولت دونالد ترامپ مذاکره نمیکنن، قرار توافق کنن یا نکنن. خانم آسایی، من یه پرسش دیگه هم دارم. حالا فارغ از اینکه نتیجه مذاکراتی که بین تهران و واشنگتن در جریان چی بخواد بشه، این نوسانات ارزی مثلا یک دفعه 20% ارزون بشه، 20% گرون بشه، بارها دیدیم که بالاتر از مثلا 50% هم قیمت ارز شده که گرون شده باشه، این چه تأثیری روی سفره مردم، روی معیشت مردم میذاره؟ آیا مثلا توی کشوری که اقتصادش ثبات لازمو داره، اگه یه همچین نوسانی اتفاق بیفته، مردم اون کشور چه اتفاقی براشون میفته؟ اونا چه کار میکنن؟ ما در ایران باید چه کار بکنیم؟ اگر که حالا خیلی کوتاه هم پاسخ بدیم ممنون میشم. حتما. ببینید، موضوع این هستش که ما در سالهای گذشته اگر نمودارهای افزایش و کاهش قیمت ارز رو ببینیم، ما با افزایش‌های پایدار و طولانی مدت و ریزش‌های بسیار ناچیز و در مقاطع کوتاه روبرو بودیم و متاسفانه وقتی که قیمت ارز افزایش پیدا میکنه به سرعت روی برخی از بازارها مثل مواد غذایی اثر میذاره، اما اثرات دراز مدتی داره که بعداً در طی ماه‌ها و هفته‌های بعد روی بازارهای دیگه مثل مسکن خودش رو نشون میده. در نتیجه نمیتونیم بگیم کاهشش به سود مردمه، چون معمولاً این کاهش‌ها دست کم در سالهای گذشته بسیار کوتاه مدت و ناچیز بوده و همواره نمودار افزایشی داشته قیمت ارز. و خب مردم هم همین موضوعی که خدمتتون گفتم، مردم هم یک نقطه استیصالی دارن که دیگه براشون قابل قبول نیست. اون اصطلاحی که مقامات جمهوری اسلامی به کار میبرن، تاباوری مردم یک سقفی داره و به اون سقف که برسه قطعا یک شورش، یک اعتراضات، یک حضور گسترده در خیابان رو شاهد خواهیم. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر، خانم روشن کاسرکی، روزنامه‌نگار تحلیلگر اقتصادی که همراه ما بودید.